خدای مهربان، دوستای عزیز، زبان آموزای گرامی، سلام. امیدوارم هر کجا که هستید تنتون سالم و لباتون خندون. من مصطفی خوشچین، دکترای آموزش زبان، بنیانگذار آموزش زبان به روش جذاب TLPS و نویسنده چندین جلد کتاب در زمینه زبان انگلیسی در خدمت شما دوستای عزیز هستم با آموزش کاربرد یک سری از افعال خاص در زمان گذشته ساده. دوستای عزیزم، در اینجا میخوام یک سری از افعال خاص رو به شما معرفی بکنم که در زمان گذشته ساده با زمان حالی ذره فرق میکنن و شما باید برای این که بتونید مشکلات خودتون رو حل کنید با این افعال آشنا بشید. خب در ابتدا اولین فعلی رو که میخوام به شما معرفی کنم کاربرد فعل to be به معنی بودن در زمان گذشته ساده است. میریم و برمیگردیم تا با هم افعال to be بودن در زمان گذشته رو با هم یاد بگیریم. حالا دوستای عزیز در ادامه با هم شروع میکنیم به کاربرد فعل to be در زمان گذشته ساده. دوستای عزیزم قبلا با هم یاد گرفتیم که فعل to be جزء افعال بی‌قاعده هستش و افعال بی‌قاعده افعالی هستن که فرم پرزنتشون با پستشون با پست پارتیسیپلشون ممکنه با هم فرق بکنه. دوستای گلم و هر فعلی برای خودش افعال بی‌قاعده منظورمه هر فعلی برای خودش فرم پست پارتیسیپل و شکل پرزنت خاص خودش رو داره. فعل to be شکل پرزنت یا حالش میشه am is are، گذشتهش یا پستش میشه was یا were و پست پارتیسیپلش هم میشه been. پس دوستای عزیزم در صورتی که بخوایم افعال to be رو در زمان گذشته به کار ببریم باید از گذشته افعال to be استفاده کنیم که میشه was یا were. حالا دوستای عزیزم با هم یاد گرفتیم که افعال to be در انگلیسی به 5 دلیل مختلف به کار میره. برای بیان سن فاعل، مثلا ما در زمان گذشته یاد گرفتیم اگر من بخوام راجع به خودم بگم میگم I am 45 years old، من 45 سالمه. برای بیان شغل فاعل I am a teacher، خصوصیات فاعل میگم I am a kind man، من یه مرد مهربونم. یا برای بیان فامیل I am راشین's father، من پدر راشینم. یا مکانی که در اون فاعل قرار گرفته I am in the class، من داخل کلاسم. پس طبیعتاً اگر بخوایم گذشتهش رو بیان کنیم میشه I was، من بودم. I was، من بودم. You were، تو بودی. You were. He was، اون آقا بود. She was، اون خانم بود. It was، اون بود. We were، ما بودیم. You were، شما بودید. They were، اونها بودند. حالا اگر بخوایم بگیم مینا بود میشه مینا was. بخوایم بگیم دیوید بود دیوید was. اما اگر جمع باشه مینا and دیوید باشه میشه مینا and دیوید were. اگر بخوایم بگیم برادرای من بودن میشه my brothers were. پس دوستای عزیزم I was، you were، he was، she was، it was، we were، you were و they were. Ali was، David was، Mina was. Ali and Mina were. My teachers were. حالا دوستای عزیزم به عنوان مثال میخوایم بگیم که علی 34 ساله بود پارسال. پس میگیم Ali was 34 years old last year. Ali was 34 years old last year. علی پارسال 34 ساله بود.
حالا میخوایم بگیم علی 5 سال پیش دانشجو بود. میشه Ali was a student 5 years ago. Ali was a student 5 years ago یعنی علی 5 سال پیش دانشجو بود. میخوایم بگیم علی مهربون و قد بلند بود. میگیم Ali was kind and tall. Ali was kind and tall قد بلند و مهربون بود. میخوایم بگیم علی برادر مینا بود. پس میشه Ali was Mina's brother. Ali was Mina's brother. یا میخوایم بگیم وقتی زنگ به صدا در اومد علی توی باغ بود. میگیم چی؟ Ali was in the garden when the bell rang. When the bell rang, Ali was in the garden. علی توی باغ بود. به این ترتیب شما میتونید برای فاعل‌های مختلف به کار ببرید. مثلا میخواید بگید ما 5 سال پیش معلم بودیم. میشه We were teachers 5 years ago. میخوایم بگیم که 5 سال پیش ما جوان بودیم. میشه We were young 5 years ago. یا میخواید بگید دیشب ما توی باغ بودیم. پس میشه We were in the garden last night. We were in the garden last night یعنی دیشب ما توی باغ بودیم. به این راحتی میتونید جملات مختلف رو بسازید و به کار ببرید. حالا دوستای عزیز تصور کنید میخواید اینها رو به شکل سوالی به کار ببرید. باز هم میایم از was یا were به عنوان فعل کمکی استفاده میکنیم. یعنی was یا were میاد ابتدای جمله و جمله ما سوالی میشه. به عنوان مثال وقتی میگم was I یعنی آیا من بودم. Was I a teacher last year؟ آیا پارسال من معلم بودم؟ یا were you a student 2 years ago؟ 2 سال پیش تو دانش آموز بودی؟ یا were they happy last night؟ Were they happy last night؟ آیا اونا دیشب خوشحال بودن؟ یا was Ali very angry last night؟ آیا علی دیشب خیلی عصبی بود؟ یا were they in the garden when the bell rang؟ آیا اونا توی باغ بودن وقتی زنگ خورد؟ پس دوستای عزیزم was I آیا من were you آیا تو was he آیا اون آقا was David آیا دیوید was she آیا اون خانم was مینا آیا مینا was your cat آیا گربه تو was it آیا اون were we آیا ما were you آیا شما و were they یعنی آیا اونها و were Ali and David آیا علی و دیوید were your brothers آیا برادرهای تو. به این راحتی میتونید جملات سوالیشون رو بسازید. حالا اگه من از شما بپرسم Was I a teacher last year؟ آیا پارسال من معلم بودم؟ چون جواب شما مثبته میگید yes you were. بله تو بودی. You were میشه جواب کوتاه. You were a teacher last year. You were a teacher last year میشه جواب کامل. تو پارسال معلم بودی. و اما اگر پاسختون منفی باشه میگیم no you weren't. You weren't a teacher last year. No you weren't جواب کوتاه. You weren't a teacher last year جواب کامل ما میشه. حالا اگه من از شما بپرسم Was your father very angry last night؟ آیا پدر دیشب عصبی بود خیلی؟ جواب شما منفیه. میگی No my father wasn't. My father wasn't very angry last night. و میتونید به جای my father
از ضمیر فاعلی he هم استفاده بکنید و بگید No, he wasn't. He wasn't very angry last night. نه اون دیشب عصبی نبود. حالا اگر من بپرسم Was your father very happy last night? آیا خیلی خوشحال بود؟ پاسخ شما مثبته. میگید Yes, my father was. My father was very happy last night. یا میگید Yes, he was. He was very happy last night. اون دیشب خیلی خوشحال بود. و یا اگر من از شما بپرسم Were they teachers 5 years ago? آیا 5 سال پیش اونا معلم بودن؟ اگه پاسختون مثبت باشه میگید Yes, they were. They were teachers 5 years ago. و اگر پاسختونم منفی باشه میگید No, they weren't. They weren't teachers 5 years ago. 5 سال پیش اونا معلم نبودن. پس برای ساخت شکل سوالی جملاتی که در اونها was یا were به کار رفته از خود was یا were به عنوان افعال کمکی استفاده میشه. پس حالا از اینجا این نتیجه رو میگیریم که اگر بخوایم منفی بکنیم جملات رو، بخوایم جملات منفی بسازیم، باید به was یا were not اضافه کنیم و بگیم I wasn't. من نبودم. You weren't. تو نبودی. He wasn't. She wasn't. It wasn't. Ali wasn't. Mina wasn't. David wasn't. My cat wasn't. We weren't. You weren't. And they weren't. حالا میخوام بگم من 5 سال پیش معلم نبودم. میگم I wasn't a teacher 5 years ago. من 5 سال پیش معلم نبودم. میخوام بگم تو دیروز فعال نبودی. میگم You weren't active yesterday. Active. You weren't active yesterday. دیروز فعال نبودی. یا میخوام بگم اونا دیروز فعال نبودند. میگم They weren't active yesterday. They weren't active yesterday یعنی اونا دیروز فعال نبودند. به این راحتی شما میتونید جملات مختلف رو بسازید، سوالیش بکنید و منفیش رو به کار ببرید و بتونید روز به روز بهتر و بهتر صحبت بکنید. دوستای عزیزم تا اینجا با کاربرد فعل to be در زمان گذشته یعنی was یا were آشنا شدید. در ادامه با هم کاربرد there was و یا there were در زمان گذشته رو یاد میگیریم.